خب سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاه عمیق تری بندازیم به چند تا منبع که ما رو میبرن به قلب حیات وحش سریلانکا، همون جزیره‌ای که بهش میگن مروارید اقیانوس هند. این منابع در واقع بخش‌هایی از یه مستند هستن درباره ناتانیل موری، یه عکاس و فعال محیط زیست که یه مأموریت خیلی خاص و شاید بشه گفت شجاعانه داره. میخواد از خزنده ها و دوزیستای منحصر به فرد سریلانکا عکس بگیره، اونایی که شاید به زودی دیگه نباشن، قبل از اینکه خیلی دیر بشه. دقیقاً. و چیزی که منابع خیلی روش تاکید دارن اینه که این کار چقدر سخته. یعنی توی جزیره‌ای که تراکم جمعیتش وحشتناکه، فکر کنین 3 برابر فرانسه. خب معلومه که زیستگاه‌های طبیعی خیلی کم شدن، خیلی تحت فشارن. پس فقط پیدا کردن این حیوونا نیست، پیدا کردنشون توی دنیاییه که داره مدام تغییر میکنه. هدف ما هم اینه که بفهمیم این موجودات چقدر مهمن و این تلاش‌ها برای مستند کردنشون چقدر ارزش داره. خیلی هم عالی. خب پس بیایم شروع کنیم ببینیم این عکاس با چه چیزای عجیب و گاهی خطرناکی روبرو شده. اولین مورد که خیلی هم پرتنش به نظر میرسه رویارویی با افی راسله. این مار جزو اون 4 بزرگ مار سمی توی هند و سریلانکا حساب میشه. بله درسته. و نکته خیلی مهمی که منابع بهش اشاره میکنن اینه که این مارها فقط تو دل جنگلای دور نیستن ها، اغلب خیلی نزدیک به محل زندگی آدما پیداشون میشه. مثلا کجا؟ تو مزارع چای، همون جایی که آدما کار میکنن. و همین باعث شده که طبق آمار توی منابع مسئول حدود 30% مرگ و میر ناشی از مارگزیدگی تو هند باشن. عددش خیلی بالاست، 46,000 نفر در سال. 46,000 نفر؟ واقعا زیاده. و گزشش هم فوق‌العاده سریعه، یعنی کمتر از 1/10 ثانیه. سریعتر از این که اصلا بتونی واکنش نشون بدی. کمتر از 1/10 ثانیه؟ این سرعت واقعا ترسناکه و نشون میده چرا اینقدر خطرناکه. و خب کار ناتانیل برای عکاسی از همچین ماری، اونم از نزدیک، چقدر ریسک داشته؟ دقیقاً همینه. منبع هم توضیح میده که عکاس با یه احتیاط خیلی خیلی زیاد و با استفاده از تکنیک‌های خاصی به مار نزدیک میشه. هدفش اینه که عکس‌ها رو بگیره بدون اینکه مار رو تحریک کنه. این خودش نشون میده چقدر رفتار حیوان رو میشناسه. خب بعد از این افعی خطرناک، منبع میره سراغ یکی دیگه از اون 4 بزرگ. ظاهراً عکاس خیلی دنبال این یکی بوده، کبرای عینکی. همونی که به خاطر اون طرح پشت سرش معروفه، درسته؟ شبیه یه عینک. بله دقیقاً همون. وقتی اون کلاهک یا هود معروفش رو باز میکنه، اون طرح کاملا مشخص میشه. زهر این یکی هم خیلی قویه، از نوع نوروتوکسینه، یعنی مستقیم میزنه به سیستم عصبی، میتونه کشنده باشه قطعاً. یه نکته جالبی که توی منبع هست تکنیک عکاسه. چه تکنیکی؟ برای اینکه مار اون حالت معروفش رو بگیره، یعنی کلاهکش رو باز کنه، از یه کیسه استفاده میکنه. یه جورایی توجه مار رو جلب میکنه باهاش. با کیسه توجه کبرا رو جلب میکنه. عجب. هم به نظر هوشمندانه میاد، هم یکم ترسناک. پس این تکنیک‌ها فقط برای عکس گرفتن نیست انگار. باید دقیقاً بدونی داری چی کار میکنی که خطر رو کم کنی. کاملاً درسته. شناخت رفتار حیوان هم کلید موفقیته، هم خب کلید زنده موندن تو همچین شرایطی. و هر عکس یه سند مهم میشه برای شناخت این گونه ها. اما خب ماجراهای ناتانیل فقط مارهای سمی نیست. منابع میگن که یه پیتون دمسیاه هم پیدا کرده، گونه‌ای که انگار در خطر انقراض هم هست. این باید خیلی هیجان انگیز بوده باشه. اوه بله قطعاً. این پیتون ها سمی نیستن البته، ولی خب قدرت بدنی فوق‌العاده‌ای دارن. دندونای خیلی تیز و اون قدرت انقباض عضلانیشون خیلی زیاده. منبع حتی یه مقایسه جالب میکنه، میگه ماری به این اندازه میتونه حیوانی به اندازه یه سگ پودل رو راحت شکار کنه و قورت بده. یه سگ پودل؟ عجب قدرتی. آره خیلی جالبه. یه چیزی مثل یه تیکه پارچه یا حتی یه کلاه واقعی رو خیلی آروم میذارن روی سر مار. این کار انگار باعث میشه مار یه حس امنیتی بکنه و کمتر تکون بخوره. آروم میشه. آها. و این به عکاس فرصت میده عکس‌های دقیق بگیره.
مخصوصاً از زیر شکم مار که الگوی پولک‌هاش برای شناسایی دقیق گونه خیلی مهمه. از نظر علمی یعنی. چه جالب. پس عکاسی اینجا واقعا یه کار علمی هم هست، نه فقط هنری، برای شناسایی و حفظ گونه ها. و ظاهرا شگفتی های سریلانکا تمومی نداره. منبع از یه قورباغه هم حرف میزنه، اسمش ایکوسیانوفلیکتس بود فکر کنم، که میتونه روی آب بپره. بله، یه سازگاری خیلی عجیب برای فرار از دست شکارچیا. و همینطور یه موجود خیلی عجیبتر به اسم کیسیلین. از دور شاید فکر کنی یه کرم خاکی بزرگ یا یه مار کوچولو، ولی در واقع یه نوع دوزیسته، بدون دست و پا. دوزیسته؟ آره، و کاملا بی خطر. البته مگه اینکه شما خودت یه کرم باشی، اون موقع شاید خطرناک باشه برات. خب بله. و مثلا مارمولک لایرهد، یه زائده شاخمانند عجیب رو دماغش داره و نرهاش برای جلب توجه ماده ها رنگ پوست زیر گلوشون رو عوض میکنن. این تنوع با وجود اون همه فشار انسانی که اولش گفتیم واقعا آدم رو شگفت زده میکنه. و همه اینا برمیگرده به اون هدف اصلی ناتانیل موری که تو منابع بهش اشاره شده. هدفش اینه که یه جور دایره الانسیکلوپدی تصویری درست کنه از این موجودات قبل از اینکه دیگه نشه پیداشون کرد، از بین برن. جالبه که با وسایل خیلی کمی هم سفر میکنه، حدود 15 کیلوگرم کلن، و استودیوش هم همون وسط طبیعته، همونجا برپا میکنه. دقیقاً این سبک کار، یعنی با تجهیزات کم بری و تو خود محل کارت رو انجام بدی، نشون دهنده یه تعهد خیلی بالاست. خیلی هم باید منعطف باشی و نباید یادمون بره که فقط خطر مارها نیست، چالش‌های دیگه‌ای هم هست. مثلا منبع به زالوهای خیلی زیاد توی جنگل‌های بارونی اشاره میکنه که میتونن خیلی اذیت کنن. همه این سختی‌ها اهمیت این تلاش برای مستند کردن این تنوع زیستی شکننده رو بیشترم میکنه قبل از اینکه دیر بشه. پس با کنار هم گذاشتن این اطلاعات از منابع، تصویری که از سریلانکا میگیریم تصویر یک گنجینه طبیعیه که هنوز نفس میکشه. با وجود تمام فشارها هنوز خونه گونه‌های باور نکردنیه، از مارهای مرگبار بگیر تا دوزیست‌ها و مارمولاک‌های خیلی خاص. دقیقاً. و کاری که امثال ناتانیل موری میکنن خیلی فراتر از گرفتن چند تا عکس قشنگه. این کار داره به ما یادآوری میکنه که چقدر ضروریه که از این زیستگاه‌ها که دارن از بین میرن محافظت کنیم. این عکس‌ها مثل یه پنجره‌ای به یه دنیایی که شاید بچه‌های ما نسل‌های بعد اصلا فرصت دیدنش رو نداشته باشن. و این هم یه نکته برای شما که تا اینجا با ما بودید که شاید بد نباشه بهش فکر کنید. وقتی این موجودات رو اینجوری می‌بینید، نه فقط توی یه فیلم مستند، بلکه از نگاه کسی که رفته اونجا، زندگیش رو گذاشته پای نزدیک شدن بهشون و ثبت کردنشون، آیا نگاهتون به اون طبیعت وحشی که هنوز باقی مونده و اون تعادل خیلی شکننده بین پیشرفت ما آدما و بقای حیات وحش تغییری میکنه؟ چطور تغییر میکنه؟